عبدالله وزیروف 65 ساله یک طبیب از نویه رشت که به نام طبیب علی بیدکی نام برآورده است و برای رساندن یاری طبیب علی بیدکی 1 سال زندانی شده بود، اخیراً در منزلش در دهه ملوبرات نویه رشت از جانب مقامات امنیتی دستگیر شده است. در این باره روز 26 اکتبر سال 2023 رادیوی آزادی خبر داد. اسمت الله عبدالله پسر عبدالله وزیروف به این رسانه گفته است پدرم را ماموران امنیت 2 هفته پیش با خود بردند، ولی تا اول سببش را نمیگویند. از منبع‌های دیگر فهمیدیم که گویا به تندگرایی متهم است. چرا؟ یگان تفصیلات نمیدهند. ما برای او در بازداشتگاه موقتی دوشنبه لباس و خوراک میبریم. هنوز وکیل مدافع نگرفتیم. افزود مقامات تاجیکستان تا کنون بازداشت عبدالله وزیروف را رسما شرح ندادند. عبدالله وزیروف در شفاخانه در منطقه رشت همچون پزشک جراح کار میکرد. روز 26 اکتبر در جای کارش گفتند که چند وقت باز او را ندیدند و در کجا بودنش را نمیدانند. یک منبع آگاه از قضیه به شرط فحش نشدن نامش به رادیوی آزادی گفت عبدالله وزیروف گویا برای تماس با یک نماینده مخالفین حکومت متهم می شود. او درباره این اتهام ضد طبیب علی بیدکی جزئیات دیگر نداده است. نام عبدالله وزیروف سال 2010 در رابطه به آشوب علاوالدین دولتوف معروف به علی بیدکی یک فرمانده سابق مخالفین در منطقه رشت رسانه‌ای شد. آن وقت علی بیدکی در یک زد و خورد با نیروهای حکومت از دستش تیر خورده بود و او یک شب خودش به خانه عبدالله وزیروف آمده است تا دستش را دارو و درمان کند. وزیروف می گفت که زخم دست بیدکی رو شست و دارو کرد و داکه بست و او برآمد رفت. گفته می شد که بیدکی روز 19 سپتامبر سال 2010 هنگام شب خون به کاروان نیروهای حکومتی در دره کمراب نویه رشت تیر خورده بود. در آن حمله 26 نفر از نیروهای حکومتی کشته شدند. بعد سرکوب آشوب علی بیدکی و به طور مرموز کشته شدن خود او در اول سال 2011 ده نفر را در وادی رشت با اتهام عمدستی به آشوبگران دستگیر کردند. عبدالله وزیروف نیز آن وقت بازداشت و با اتهام خبر نرسانیدن به مقامات محکوم به زندان شد، ولی الکی 1 سال بعد به آزادی برآمد. او می گفت که یگان گناه صادر نکرده بود، بلکه تنها قرض طبیبیش را اجرا کرده بود. قانون‌های طب از جمله قسم هیپوکرات از طبیبان تقاضا میکند که به نفر بیمار و محتاج کمک صرف نظر از نژاد و ملت و عقیده های دینی و سیاسیش باید یاری رساند.